من در مدینه که بودم با فرزندان مجاهدین افغان در تماس بودم، در پاکستان هم که بودم در دانشگاه اسلامی اخبار جهاد برای من می آوردن. کتابی عبدالله عزام رحمت الله علیه، این شهید بزرگ که در زندگیش رو رها کرد، با خانواده رفت به افغانستان هجرت کرد، درباره مجاهدین و قافله مجاهدین و شهدا میگه بعضی موقع قافله با فرماندهشون فدا میکردن، میرفتن برای قتال روس، جنگیدن با روس‌ها، کمونیست‌ها. 250,000 کماندو فرستاده بودن تو افغانستان مظلوم. میگه اون قافله گم میشد، 1 ماه ما خبردار نمیشدیم ازش که چی شده. برنگشتن، دنبالشون میگشتیم، بعضی به اسارت گرفته شدن، بعضی کجا رفتن. میگو بعد از 1 ماه قافله دیگه میفرستادیم. وقتی میرفتن برای جهاد، از مسیر شاید 200 متر یک بوی گلاب، بوی لطیف خوش، بوی گل محمدی، بوی گلاب با نسیم خنکی به مشام قافله معنی میخورد. دنبال بو میرفتن که جسد شهید، جسد اون مجاهد اونجا بوی مشکمش داره تولید میشه. پیامبر صلی الله علیه و سلم میگه بهترین و دوست داشتنی ترین قطره‌ای که نزد خداوند از اون بالاتر نیست، قطره خون شهیدی است که به خاطر رضای خدا سینه سپر کرده و شربت شهادت رو نوشیده. میگه اللون لون الدم و الریح ریح المسک. میگه رنگ اون خون رنگ خونه، اما بوی اون خون، الله میگه که پیامبر صلی الله علیه و سلم میگه که بوی اون خون بوی مشک